and welcome back to a very practical lesson. In this lesson, we're going to be talking about describing a picture. سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه و خوش اومدین به یک درس فوق‌العاده مهم و پرکاربرد و درخواست شده بسیار زیاد در رابطه با توصیف یک تصویر وقتی که حالا یه تصویر رو می‌بینیم یا به خصوص وقتی که توی آزمون بهمون یه تصویر رو میدن و ازمون میخوان که این تصویر رو دیسکرایب بکنیم. همونطوری که میدونین تو دوران قرنطینه آزمون دولینگو خیلی ازش استقبال شد. علتش این بود که یه آزمونی بود که همه خیلی راحت تو خونه‌شون میتونستن بشینن با یه لپتاپ و با ساده ترین امکانات آزمون رو بدن. خب تو دوران قرنطینه همونطور که میدونین خیلی از آزمون ها کنسل شد به خاطر اینکه مثلا آزمونی مثل آیلتس شما نمیتونین آیلتس رو پشت کامپیوتر بدین، باید برین حضوری سر جلسه امتحان حضور پیدا کنین آزمون رو بدین. واسه خاطر همین خیلی از کسایی که داشتن سعی میکردن آیلتس بگیرن که مثلا ادمیشن دانشگاه بگیرن یا مهاجرت بکنن رو آوردن به آزمون دولینگو و این آزمون خیلی آزمون خوبیه. از نظر من خیلی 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 ساده تر و راحت تر از آیلتس هستش. نمیدونم چند نفرتون لایو چند وقت پیش ما رو دیدیم، ولی من یه لایو داشتیم که من به صورت کامل راجع به دولینگو توضیح دادم. بیشتر هم بعدم براتون توضیح میدم. لایو رو من براتون پست کردم داخل پیج اینستاگراممون که آدرسش این پایین هست. وارد پیج اینستاگرام که بشین لایو رو قشنگ میتونین ببینید که من همه چی رو راجع به دولینگو بهتون توضیح دادم. حالا یکی از قسمت‌های مهم این آزمون چه تو بخش سپیکینگش چه تو بخش رایتینگش توصیف یک عکس یه تصویر هستش که به شما یه زمانی میدن. توی اون زمان شما باید یه پاراگراف یا چند تا جمله راجع به اون تصویر یا چیزی که میبینین بگین یا ریکورد بکنین یا تایپ بکنین. که امروز میخوام بهتون نکات مربوط به توصیف عکس رو یاد بدم. البته من این درس رو توی 2 تا درس بهتون میدم. این درس اولشه، تو درس‌های بعدی بهتون نکات بیشتر رو یاد میدم. اما اگر که دکمه قرمز سابسکرایب روش کلیک بکنید و زنگوله بغلش رو هم بزنید، شما همیشه اول نفر خواهید بود که ویدیوهای ما رو میبینید، لذت میبرید و کلی مطالب آموزش خوب ازش یاد میگیرید. خب باشه، من اول توی 2 تا تخته نکات مربوط به توصیف یک عکس و چیزایی که وجود داره و باید رعایت کنید رو بهتون میگم. بعد میریم سراغ چند تا مثال خیلی خوب. خب ببینین، توصیف کردن یک عکس خیلی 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 راحته. یه استراکچر مشخص داره، یه قالب مشخص داره که اگر اون قالب رو انجام بدین و ازش پیروی بکنین خیلی راحت میتونین نمره خوبی توی این قسمت توی این پارت آزمونتون بگیرین که من اون چند تا نکته رو بهتون توی این تخته و تخته بعدی توضیح میدم. نمبر 1، اول از همه وقتی که تصویر رو بهتون میدن ببینین what's in the picture. ببینین توی تصویر چی میبینید. اول یه چند ثانیه نگاش کنین. What do you see in the picture? What's in the picture? چی توی تصویر میبینید؟ برای اینکه بخواین اون چیزی که تو تصویر میبینین رو توصیف بکنین میتونین از چند تا عبارت مختلف استفاده کنین. مثلا there is, there are, blah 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 in the picture. There is a cat in the picture. There is a cat in the picture. یک دونه گربه تو تصویر. There is. There are some flowers in the picture. There are some flowers in the picture. Are جمعه. خب. Or I can see a cat in the picture. I can see some flowers in the picture. لطفاً دقت کنین اگر ناونتون countable هستش اس جمع رو بذارین اگر تعدادش یکی بیشتره. اگه uncountable هستش دقت کنین I can see some sugar. sugar رو نمیتونین مثلا جمع کنین. اینا دیگه به دانش گرامرتون بستگی داره بچه‌ها که من توی طی درس‌های این 2 سال بهتون ریز ریز همه رو یاد دادم. The picture shows something. The picture depicts something. shows depicts. shows نشون میده. depicts نشون میده. it represents something. دقت بکنین. یادتونه من توی درسای آیلتس که داشتم بهتون میدادم کلا وقتی مثلا راجع به آزمون حرف میزنم میگم که همیشه بهتون گفتم و اینو میدونید که دایره لغت شما خیلی مهمه از چه لغت‌های استفاده کنید. shows is totally right but it's better to use depicts. بهتره که از دیپکت استفاده کنیم. چرا؟ توی آزمون دولینگو یه چیزی هست به اسم lexical sophistication. که این چی رو برای شما تخمین میزنه؟
میزان استفاده شما از لغت‌هایی که لو فرکانسی هستن، از لغت‌هایی که ادوانس تر هستن، خیلی همه استفاده نمی‌کنن. اگر شما از اونها استفاده بکنید میتونید نمره بهتر بگین. پس من اگر توی جمله‌ام به جای shows بگم depicts، میتونم یک کوچولو نمره‌ام ببرم بالاتر. پس بهتر از لغت‌های بهتر انتخاب کنم. lexical sophistication بهش میگن توی آزمون دولینگو. Or there isn't a in the picture. فلان چیز تو تصویر نیست. There aren't any in the picture. There aren't any. There isn't a or an. خب دقت کنید چه آرتیکلی انتخاب میکنین. a, an. اوکی؟ پس این از این. What's in the picture? What do you see in the picture? این چند از عبارت‌های خیلی مرسومی هستش که میتونید ازش استفاده کنید. Number 2. What's happening in the picture? What's happening in the picture? توی تصویر چه اتفاقی داره میفته؟ Point. For describing the actions in the pictures, we always use present continuous. ما برای توصیف اعمال actions، چیزی که تو تصویر میبینیم، اکشنایی که تو تصویر میبینیم، خوابیده، وایساده، نشسته، بازی میکنه، حرف میزنه، همیشه از present continuous استفاده میکنیم. زمان حال استمراری که به صورت کامل براتون بارها و بارها درس دادم و توضیح شدم. مثلا the picture shows some kids who are playing in the playground. The picture depicts some kids who are playing in the playground. و اینجا دیگه سواد گرامری شما هستش که باز میگم من خیلی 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 بچه‌ها راجع به چیزای مختلف گرامر توضیح. مثلا توی relative clauses بهتون این نکته رو درس داده بودم. who plus are plus playing. گفتم وقتی یه همچین حالتی رو داریم میتونیم ریدیوس بکنیم. این relative clause adjective clause هم میتونم ریدیوس بکنم، میتونم اینو حذفش کنم و جمله‌مو قشنگ‌تر میکنه. چه اینجوری استفاده کنم، چه بگم the picture shows some kids playing in the playground. Both are totally correct but this one's better. جفتشون درسته اما این بهتره، یه ذره level up شده. یا the man is something, the man is watching, the man is playing, the people are talking, it's raining, it's snowing. اوکی؟ پس همیشه وقتی یه اکشن رو میخواین توصیف بکنین یا حتی بک‌گراند یک داستان رو، اینو قبلا بهتون گفته بودم، میخواین توصیف بکنین از زمان گذشته، از زمان حال استمراری استفاده میکنین. اگر بک‌گراند استوری باشه، داستان باشه، بهتون گفتم داستان رو هم میتونین تو حالت پرزنت بگین هم پست. اگر دارین داستان توصیف میکنین و دوست داشتین گذشته رو انتخاب بکنین، بک‌گراند داستانتون میشه past continuous. اگر دارین ستوریتون و داستانتون رو توی حالت حال نریت میکنین یا توضیح میدین، بک‌گراند داستانتون میشه present continuous. اوکی؟ خب یه چیزی دیگه هم میخواستم بهتون بگم که حالا توی درس دوم این موضوع بیشتر بهش دقت میکنیم و بیشتر براتون توضیح میدم. من الان بهتون یاد میدم دیگه تیکه تیکه جمله ها رو چجوری بنویسین، اما اون چیزی که نمره شما رو خیلی میبره بالا نحوه استفادهتون از لغت ها و گرامره. بهتون من تا الان subordinating conjunctions, coordinating conjunctions, correlative conjunctions, relative clauses, noun phrases، همه اینا رو بهتون درس دادم و نحوه استفاده شماها اینجا چجوری اینا رو میایین تو واقعیت تو آزمون استفاده میکنین، همه اینا بهتون کمک میکنه که نمرتون بره بالا. پس من فقط دارم قالب رو میگم، این که شما چجوری این جمله ها رو سرهم بندی میکنین و به هم میچسبونین و ریلیت میکنین دیگه به خودتون مربوطه، یعنی به دانش خودتون بستگی. بریم با تخته دیگه برگردیم. خب بریم سراغ قسمت بعدی. Where in the picture. This part is so important. بچه‌ها این قسمت خیلی خوشگله، خیلی مهمه. Where in the picture. Where in the picture. کجای تصویر. تا جایی که میتونین توی تصویرتون، توی پس زمینه، پیش زمینه، چپ، راست، بالا، پایین، کف زمین، سعی کنین همه جا رو describe بکنین.
همه جا رو بگین. و اون چیزی که خیلی مهمه preposition هایی هست که ما استفاده میکنیم. لطفاً حواستون به این چیزایی که من سرکل کردم باشه. اوکی؟ The first one. At the bottom, at the top of the picture. At the bottom, at the top of the picture. مثلا اگر این چه میدونم یه چیزی باشه، این میشه at the bottom. این میشه چی؟ at the top. دقت کنین بچه ها. The bottom, the top. آرتیکل رو یادتون نره. اینا نمره داره ها. یعنی اگه مثلا میگه at bottom, at top نمره ازت کم میشه. At the bottom, at the top of the picture, at the bottom of the picture. At the bottom of the picture there is a beautiful butterfly. At the top of the picture I can see some mountains. خب بعد جملتون رو ادامه میدین. Number 2. In the middle of the picture. In the middle of the picture. دوباره لطفاً آرتیکل رو دقت کنید. وسط هستی. In the center of the picture. So middle, center, both are correct. In the middle of the picture there is a woman with 3 kids. در وسط تصویر یک خانم با 3 تا بچه است مثلا. The next one. On the left, on the right, on the left, on the right of the picture. On the left, on the right. سمت چپ، سمت راست. On. و دقت کنید بچه همه اینا رو میگم of the picture, of the picture, of the picture. چرا the picture؟ چون میدونم کدوم تصویر رو دارم توصیف میکنم و مشخصه میخوام بگم این تصویر. پس میگم the picture. In the background, in the foreground. In the background, in the foreground. دوباره the رو دقت بکنید. خب بچه ها background رو که همه بلدین دیگه. انقدر مثلا میگیم background گوشی چیه، background لپتاپ چیه، میشه من الان فارسیش نمیدونم کدوم میشه. background مثلا فکر کنین که من یه تصویرم، خب الان پس و پیش رو قاطی کردم تو فارسی. فکر کنین من الان یه تصویرم، خب من اومدم جلو. منو الان توی یه عکس در نظر بگیرین. من تو عکس میشم foreground، تخته میشه backgroundم. یعنی من اون چیزیم که جلوی تصویرم میشه، نمیدونم پس و پیشش چی میشه، ولی منی که جلوم، اون چیزی که جلوی تصویره foregroundتون میشه. اون چیزی که پس زمینه background، پس زمینه پیش زمینه. فکر کنم همین میشه. I don't know. Next to بغله، behind پشته، in front of روبروی، on top of بالای. On top of the mountains there is an eagle. بالای مثلا کوها یه دونه عقابه. On top of the mountains there is an eagle flying around. Under, between. For example, between the mountains there is a river. بین دوتا اون کوه، بین اون کوها یه دونه روده. پس لطفاً این preposition ها، این آرتیکل ها رو دقت کنین. اوکی؟ حالا یه قسمت مهم دیگه. What I think about it. من چی راجبش فکر میکنم، من چه فیلینگی میگیرم، چه احساسی میکنم، چه حدسی میزنم. این مهمه که نظرتون رو بگید حتما. For example, it seems as if. به نظر میرسه که. It looks like, it seems as if. as if رو بچه بهتون قبلا یاد داده بودم. The lady seems to. The man seems to. اون زن به نظر میرسه که بقیه جمله. Maybe they are eating something. فکر کنم یه چیزایی دارم میخوام. مثلا مدل دهنشون یه جوری که تو میخوای بگی maybe they're eating something. They may be eating something. این maybe با اون maybe فرق میکنه. Or it could be. It might be. It could be. It might be. گفتیم وقتی که assumption راجع به یه چیزی دارین، تو مودال ورب ها بهتون یاد دادم. وقتی راجع به چیزی مطمئن نیستین، حدس میزنین، گمان میکنین، assumption دارین، میتونین از could یا might استفاده کنین. It could be. It might be. It may be.
این maybe فرق میکنه با این maybe. اوکی، اون جدا از همه. It makes me think of. این تصویر باعث میشه من فکر کنم که it makes me think of I reckon. حدس میزنم که وقتی یه چیزی رو مطمئن نیستین یا مثلا میخوام بگیم که I guess, I believe, I suppose, I believe, I guess, I reckon. همه اینا درسته. I reckon. دوباره این توی قسمت lexical sophistication میتونه نمره خوبی بهتون میده. I reckon, I guess, I suppose, I believe, I think. به جای I think میتونیم بگیم I reckon. اوکی؟ این از همه اون نکته های اولیه و اساسی که باید در رابطه با توصیف یک تصویر بدونیم. من تو درس بعدی میخوام بهتون یه سری چیزای جدیدتر و باحالتر و ساده‌تر رو یاد بدم، اما دوست نداشتم که یه جا بهتون بگم، دوست داشتم تیکه تیکه بهتون درسم. این همه اون چیزیه که باید بدونین. خب حالا برای اینکه مبحث جا بیفته بریم یه تصویری که از خود آزمون دولینگو من براتون انتخاب کردم ببینیم. توصیفش کلا شاید یه پاراگراف کوچیک شده. خب چون شما تایم زیاد ندارین، بعضی وقتا مثلا 1 دقیقه وقت میدن، بعضی وقتا 1 دقیقه و 30 ثانیه. علاوه بر دانش و اطلاعاتتون باشه، خیلی هم مهمه که تایپتون سریع باشه، پس تمرین بکنیم. خب بریم اونو ببینیم و بعد از اون یک تصویر جانانه میخوام براتون توصیف بکنم که دیگه جا بیفته و برگردیم. خب بچه، این چیزی که دارین میبینین یکی از تصویرهای خود آزمون دولینگوه که من اسکرین شات کردم. میبینین یه باکس نارنجی نوشته your response، یعنی جواب شما. write one or more sentences that describe the image. یک یا چند جمله بنویسین که این تصویر رو توصیف میکنه. معمولا 1 دقیقه و 30 ثانیه زمان دارین. خب ببینین حالا ما یه چیز خیلی کوتاه، ولی ببینین چقدر قشنگ از تمام این نکاتی که بهتون گفتم استفاده شده. For example, I see a blue sky in the background. میبینین؟ گفتم بهتون پیش زمینه، پس زمینه، چپ، راست، بالا، پایین، وسط رو حتما توصیف کنین. I see a blue sky in the background. من توی background یا توی تصویر میشه پیش زمینه تصویر یک آسمان آبی میبینم. In the foreground there is a sandy beach. توی تصویر جلویی، یعنی تو قسمت جلوی تصویر in the foreground there is a sandy beach. یک ساحل شنیه. 4 people are walking on the beach. 4 تا آدم دارن توی تصویر راه میرن. نگاه کنین بچه ها. 4 people are walking. Present continuous. دوباره دقت کنین. On the beach. preposition ها، article ها رو دقت کنین. خب حالا اینجا رو ببینین. 4 people are walking on the beach. semicolon گذاشته. 1 adult and 3 children. یک فرد بزرگ و 3 تا بچه. 1 adult and 3 children. 3 children جمع آورده. 2 of the children are girls and the other one is a boy. خب نکته. 2 of the children. 3 تا از این بچه ها. مشخص کدوم بچه ها. 2 تا از این بچه ها. 2 of the children are girls. 2 تا از این بچه ها دخترن. And the other one و بعدی is a boy. و اون یکی یه پسره. The woman is wearing a long blue dress. The woman. چرا گفتم the woman؟ به خاطر اینکه تو قسمت قبلی گفتم 1 adult and 3 children. گفتم یه فرد بزرگ. یک بار اول که معرفیش کردم گفتم 1 adult. حالا بعد از بار اول دوباره که میخوام بهش اشاره کنم از the استفاده کنم. تمام اینا رو بچه من تو درس آرتیکل ها به صورت کامل بهتون یاد دادم. خب the 4 people appear to be a family. دوباره میبینین the 4 people. این 4 تا آدم به نظر میرسه که یک خانواده باشن. میبینین what I think about it. من راجبش چی فکر میکنم. The 4 people appear to be a family. به نظر میرسه که or seem to be a family. There is a yellow object in the middle of the picture. There is a yellow object in the middle of the picture. وسط تصویر میبینین پس زمینه و پیش زمینه رو گفت. الان رسید وسط تصویر. وسط تصویر یک شیء زرده
which might be a surfboard که ممکنه یک تخته آبی باشه. surfboard. which might be, I'm not sure. It could be. Maybe it's a surfboard. It could be a surfboard. It may be a surfboard. Or it might be a surfboard. It looks like, میبینین دوباره نظرمو دارن میگن. It looks like a lovely hot day in summer. به نظر یک روز گرم خیلی خوب توی تابستون میاد. قسمت آخر رو دارم نظر خودم رو میگم. اوکی. پس این قسمت رو حتما بگین. لازم نیست حتما بگین I think or I reckon. همین که میگین به نظر میرسه خانواده باشن، به نظر میرسه هوا خوب باشه، به نظر میرسه تابستون خوب باشه، همه اینا یعنی داری نظر شخصی خودت رو اعلام میکنی. بریم سراغ قسمت بعدی. خب بچه بریم سراغ این تصویر. ببینین یه تصویر هست که به چند مدل تو باکس های مختلف اینجا توصیفش کرده. میخوایم یه سری لغت‌های جدیدن با هم دیگه یاد بگیریم و ببینیم که چجوری از تمام دیتیل‌های تصویر توی هر باکس استفاده کرده و چجوری این عکس رو توصیف کرده. بریم سراغ باکس اول، باکس نارنجی سمت چپ. This scene takes place in summer. These people are taking a break. The weather is fine. It's sunny. این راحت ترین حالتشه. This scene، این تصویر، این منظره takes place، اتفاق افتاده. takes place. این الان داره بچه ها به صورت present داره، به صورت simple present آوردتش، داره تو زمان حال توصیفش میکنه. This scene takes place in summer or in the summer. توی تابستون اتفاق افتاده. This یا داره تابستون رو نشون میده، بخوایم مثلا به زمان فعلش معنی کنیم. These people are taking a break. این آدما دارن استراحت میکنن. دقت کنین are taking a break, are taking present continuous. دارن استراحت میکنن. To take a break یعنی استراحت کردن. The weather is fine, it's sunny. هوا خوبه و آفتابیه. The weather is fine or and funny. میتونین اینجوری هم بگین. این دیگه خیلی حالت ساده و پیش و پا افتاده است. بریم سراغ باکس سبز زیرش. ببینیم اینجا چجوری گفته. There are 5 people in the foreground. 5 تا فرد توی قسمت جلویی تصویر. نگاه کنین 2 نفر تو آبن، یکی نشسته لب آب، 2 نفرم رو چمنن. So there are 5 people in the foreground. گفتیم foreground میشه قسمت جلویی تصویر. They are، دقت کنین، they are sunbathing and relaxing. Sunbathing and relaxing. دارن آفتاب میگیرن و استراحت میکنن. دوباره present continuous. Sunbathing, relaxing. Sunbathing یعنی همون آفتاب میگیرن یا آفتاب میگیرن. The man at the front has a small brown dog. دقت. توی تخته من بهتون in front of رو یاد دادم ولی دقت کنید اینجا گفته at the front. خب چرا الان اینجا گفته at، چرا in front of نگفته؟ بچه ها وقتی میخواین بگین جلوی in front of یعنی رو به رویه. من اینجا نمیخوام بگم رو به رویه، میخوام بگم جلوی تصویرم، یعنی مردی که در جلوی تصویر میبینین مثلا داره فلان کار رو میکنه. واسه خاطر همین از at استفاده کردم. The man at the front has a small brown dog. یک سگ کوچولو قهوه‌ای داره. میبینین این دیتیل ها اضافه کردنش همه باعث میشه شما نمره بیشتر بگیرین. A small brown dog. It is lying down behind him. پشتش دراز کشیده. Behind him. حالا اگر این سگ جلوش بود حالا میگفتم it is lying down in front of him. فرقش رو فهمیدین؟ He's wearing a brown bowler hat. یه دونه از این کلاه انگلیسی های قهوه‌ای گذاشته. He is wearing. بریم سراغ باکس سمت راست قرمز. The scene takes place on the river banks. دقت کنیم preposition on the river banks. توی این تصویر داره تصویر رودخونه رو نشون میده یا تصویری که جایی که محل رودخونه رو داره نشون میده. On the river banks. In the background در چی میشه؟ پیش زمینه.
توی بک‌گراند یا توی نمیدونم بچه واقعا پس و پیشش رو نمیدونم، به بزرگی خودتون ببخشید، ولی میشه قسمت پشت تصویرمون. You can see a bridge. میتونین یه دونه چیز ببینین، پل ببینین. Or I can see a bridge. Or there is a bridge. همه اینا رو تو قسمت اول بهتون یاد دادم. There are some sailing boats on the river. On the river. یه سری از این قایق‌های ماهیگیری توی دریا، تو آب، تو رودخونه میبینین. There are some sailing boats. جمع واسه همین آر آورده. On the river. The river looks narrow and shallow. The river, این رودخونه. The river looks narrow and shallow. این رودخونه هم باریکه هم یعنی عمقش کمه. Shallow، کم عمقه. You can see smoke coming from factories. You can see smoke coming from factories. شما میتونین یه سری دود ببینین که از کارخونه های اطراف داره میاد. You can see smoke coming from factories. این جمله این بوده. You can see smoke which is coming from. which و is رو حذف کرده. reduce کرده. reduce adjective clause که قبلا بهتون یاد داده بودم. You can see smoke coming from factories. This is probably a minor or major river in a small town. این احتمالاً یک رودخونه اصلی یا فرعی، حالا minor فرعی، major اصلی، in a small town، تو یک شهر کوچیکه. بچه این تمرینی که من براتون اینجا گذاشتم یه تمرین طوری بوده که مثلا شما خودتون باید حل میکردین و تو هر قسمت یه سری جواب بوده که جواب درست رو باید سرکل میکشیدین دورش. من جوابا رو براتون انتخاب کردم، اما برای اینکه تمرین بکنین، تمرین اصلیشو بدون اینکه جواب داده باشه براتون توی چنل تلگرام گذاشتم، میتونین دانلود بکنین. خب بریم سراغ قسمت بعدی. In front of the central figure, two figures are bathing in the river. In front of the central figure, two figures are bathing in the river. بچه به جای اینکه بگه مثلا پسر، دختر، boy, girl, man, woman، چه میدونم people, person، از واژه figure استفاده کرده. همون شخص میشه. In front of the central figure، در روبروی فردی که وسط تصویره، یعنی اینو میگه. این میشه سنترال فیگر ما، این آقایی که نشسته لبه بین رود و چمن، این میشه سنترال فیگر من. In front of، روبروش، میبینین؟ In front of the central figure, two figures are bathing in the river. دو تا آدم دارن توی تصویر شنا میکنن. خب حالا دقت کنین بچه ها، گفته in the river، ولی اینجا داشتم There are some sailing boats on the river. On the river چون sailing boat روی رودخونه است. In the river چون که اینا توی رودخونه. Preposition ها رو دقت کنین. On the river. The boats are on the river. Two figures are in the river. چرا؟ چون دارن شنا میکنن. خب The boy with a red cap has got his hands to his mouth. اون پسری که کلاه قرمز گذاشته دستاشو گذاشته جلوی دهنش. دقت کنید. The boy with a red cap. The boy with a red cap. پسری که کلاه قرمز گذاشته. Or the boy wearing a red cap. جفتش هم درسته. Has got his hands to his mouth. دستاشو گذاشته جلوی دهنش. اگه تو تصویر دقت کنین آقایی که کلاه قرمز داره میبینین. دیدین مثلا اینکه میخواین داد بزنین صدا کنین دستتون رو چیکار میکنین؟ میگین تو این حالت دستتون to his mouth هستش، یعنی جلوی دهنتونه. Maybe he is calling out to a friend. شاید داره یکی از دوستاش رو صدا میکنه. Maybe. Or he could be calling out to a friend. Or he might be calling out to a friend. Or he may be calling out to a friend. همه این حالت ها رو میتونید استفاده کنید. The other figure has got his back turned. The other figure، اون یکی آدمی که موهاش نمیدونم موه، حالا کلاه چیه، طلاییه ولی سرش، میبینین پشتشو کرده. چجوری میگم پشتشو کرده؟ The other figure has got his back turned.
has got his back turned. Has got his back turned. پشتشو کرده. On the left of the picture there are two more sunbathers. توی قسمت چپ تصویر دو تا آدم دیگه که دارن آفتاب میگیرن. میبینین اون پشت دو تا دیگه آدم دارن آفتاب میگیرن پشت سمت چپ. They are both wearing hats. They are both looking towards the river. هر جفتشون هم کلاه پوشیدن. میبینین both they are both جفتشون wearing hats. They are both looking towards the river. حالا چون they are both تو جفتشون تکرار شده میتونم چیکار کنم؟ میتونم حذفش کنم بگم they are both wearing hats and looking towards the river. میتونم حذفش بکنم. بریم تو قسمت باکس بعدی. The central figure is sitting on the riverbank. Is sitting on the riverbank. میبینین این میگه central figure مون این پسر که این وسطه نشسته دم رودخونه. He's looking ahead. داره به جلو نگاه میکنه. He's looking ahead. He is looking. His feet are dangling in the water. پاهاش اینجوری آویزون شده تو آب. وقتی پاهاتون رو میشین به این صورت آویزون میکنین تو آب پاهاتون داره دنگل میکنه. His feet are dangling in the water. پاهاش اینجوری آویزون شده تو آب. Maybe میبینین maybe he is thinking about his life or maybe he is daydreaming. شاید داره راجع به زندگیش شاید هم داره daydreaming. بچه daydreaming دیگه مثلا میری واسه خودت تو فکر و خیال مثلا اصلا یهو حواست نیست میری تو فکر و خیال به اون حالت میگن daydreaming. So maybe he's thinking about his life or maybe he's daydreaming. He is daydreaming. He is thinking. He is wearing red shorts. شلوارک قرمز پوشیده. His clothes are spread out behind him. لباساش هم اینجوری افتاده پشتش. Are spread out behind him. His face is in the shade. صورتش توی بگو سایه است. His face is in the shade. Maybe the artist is trying to show that this figure is depressed. شاید این هنرمند تلاش داره که نشون بده که این فیگر این فرد دپرسه ناراحته. و بچه تو قسمت باکس بنفشنگ یه چیز خیلی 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 خوبه که میتونین مثلا استفاده بکنین اگر که تصویرتون این ویژگی ها رو داره خیلی میتونه خوب باشه. چیزای قشنگی توش گفته نگاه کنین. The painting looks blurred or the painting is in sharp focus. اگر تصویرتون ماته یا خیلی همه چی به وضوح معلوم نیست مثل همین تصویر میبینی یه ذره انگار یه سری چیزا رو نمیشه دقیق توش دید این تصویر میشه تصویر blurred. نگاه کنین the painting looks blurred or the painting is in sharp focus. sharp focus یعنی همه چی وضوح قشنگ همه چیش معلومه. It conveys the impression of عجب عبارتی. It conveys the impression of یه حس فلان چیز رو میده. نگاه کنین. It conveys the impression of حس فلان چیز رو میده. حالا It conveys the impression of a lazy Sunday. یه روز یک شنبه تنبل. بچه‌ها lazy Sunday یعنی یک شنبه توی خارج از کشور شنبه یک شنبه میشه ویکندشون آخر هفتهشون دیگه ما پنج شنبه جمعه ایم. ساندیشون میگن lazy Sunday یعنی دیگه یک شنبه آخرین روز ویکندشونه همه تنبلن مثلا انقدر خوش گذروندن که امروز خسته و دیگه تنبلن همینجوری تو خونه میشینن هیچ کاری نمیکنن یا اصلا کلا آدمای خسته‌ن میدونین انگار خستگی رو نشون میده میگن lazy Sunday. It conveys the impression of a lazy Sunday. یا داره حس یک مثلا یک شنبه مثلا اینجوری رو نشون میده or a busy work day یا یک روز خیلی شلوغ کاری که الان توی این تصویر داره a lazy Sunday رو نشون میده. So it conveys the impression of a lazy Sunday. I can see myself in that situation and I would love it. Or I can't picture myself there at all or whatsoever. I can see myself in that situation and I would love it.
من خودم میتونم تو اون تصویر ببینم، یا I can't picture myself there at all. من اصلا نمیتونم خودم اونجا تجسم کنم. باز این what I think about it. میبینی یه جمله که شما میتونین واسه خودتون بنویسین. خب این از تمام حالتهایی که اومده این تصویر رو گفته. بچه این چیزایی که من امروز بهتون یاد دادم ساده ترین، راحت ترین و تقریبا میشه گفت کلی ترین نکات مربوط به توصیف تصویره که بهتون گفتم تو درس بعدی نکات بیشتر و عبارت‌های یه ذره پیشرفته تر با هم دیگه بررسی خواهیم کرد. بریم روی عکس تخته. خب بچه‌ها اینم از درس امروز، امیدوارم لذت برده باشین. من براتون یه آزمون یه قسمت از دولینگو رو گذاشتم، یه تمرین دیگه گذاشتم. این تمرین با اون عکسی که براتون گذاشتم و عکس تخته به صورت کامل توی چنل تلگراممون هست، لینکش تو دسکریپشن هست، میتونین بردارین. اگر هم راجع به آزمون دولینگو میخواین بیشتر بدونین، همونطوری که اول ویدیو گفتم تو لایو اینستاگرام به صورت کامل، تقریبا کامل چون زیاد تایم نداشتیم، براتون توضیح دادم، ولی باز هم بیشتر بررسیش خواهیم کرد. حتما لایو رو ببینین، از دستش ندین. اینا همه اون چیزایی بود که واقعا به دردتون میخوره و خیلی جامع هستش برای اینکه استفاده کنید توی تصویر. حالا خیلی راحت از این به بعد همینجوری تو گوشیتون تو گوگل هر عکسی که دوست دارین سرچ بکنید، شروع کنید توصیف کردنش و کم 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 سعی کنید جملات بیشتر، گرامر پیشرفته و لغت‌های بهتری استفاده کنید. اگر هم سوالی داشتین بسیار خوشحال میشیم که این پایین ازمون بپرسین. Till another lesson. Love you guys so much. Take care. See you soon and bye bye.